دوستان، با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. در این ویدیو میخوام براتون زمان حال استمراری رو درس بدم و در یک ویدیو دیگه حالت منفی و حالت سوالی اون رو میخوام بهتون درس بدم. خیلی زمان کاربردی هستش، هم برای زمان حال استفاده میشه، هم بعضی وقتا به جای زمان حال ساده استفاده میشه، هم برای زمان آینده استفاده میشه. مثلا میخوایم بگیم من فردا فلانجا میرم، یعنی چی؟ یعنی خواهم رفت. یعنی به جای زمان آینده هم استفاده میشه گاهی اوقات. زمان مهمی هستش. تو این ویدیو فقط حالت مثبتش رو درس میدم. در حالت کلی فرمولی که داریم اینه: ریشه فعل و یا فعل امر رو داریم، پسوند یور رو حتما توش داریم با شکلهای مختلف، و شناسه رو داریم. شخص اکی، اکی یعنی پسوند، شخص یعنی شخص. پسوند شناسه رو داریم و بریم ببینیم که چطور هستش برای فعلای مختلف. اولین گروه همون فعلایی هستن که به حرف صدادار ختم میشن و این هر حروف صدادار میشه ای، ا، او و ای. اگر به این چهار حرف ختم میشن فعلمون به این شکل خواهد بود. مثال میزنم، مثلا فعل اریمک. اری یعنی ذوب شو، فعل امرش هستش، ذوب شدن. صرف میکنم اریورم، اریورسون، اریور، اریوروز، اریورسونوز، اریورلار. خب تنها فعلی که به ذهنم میرسید آخرش با حرف ای خاتمه پیدا بکنه همین فعل بود. دیگه فعل دیگه به ذهنم نرسید. خب یعنی ذوب میشوم، ذوب میشوی، ذوب میشود و تا الی آخر. فعل بعدیمون تانوماک، شناختن. تانو ریشه فعلمون هستش، صرف میکنم تانیورم، تانیورسون، تانیور، تانیوروز، تانیورسونوز، تانیورلار. خب یعنی میشناسم، میشناسی، میشناسد، میشناسیم، میشناسید، میشناسند. یورومک، راه رفتن. فعل امرمون و یا ریشه فعلمون یورو، صرف میکنیم یوریورم، یوریورسون، یوریور، یوریوروز، یوریورسونوز، یوریورلار. راه میروم، راه میروی، راه میرود، راه میرویم، راه میروید، راه میروند. فعل بعدی اوکو، اینجا هم به حرف او ختم میشه. اوکوماک یعنی خواندن. صرف میکنیم اوکویورم، اوکویورسون، اوکویور، اوکیوروز، اوکیورسونوز، اوکیورلار. یه معنی دیگه هم اینه که دارم تحصیل میکنم، یعنی دارم در دانشگاه تحصیل میکنم. خب یعنی میخونم، میخونی، میخون، میخواند، میخوانیم، میخوانید، میخوانند. گروه دوم گروهی هستن که به حرف بی صدا ختم میشن. تو این گروه به این شکل هستش که اگر در هجای آخر کلمات پسوند آ، ببخشید، صدای آ و او رو داشته باشیم، پسوندمون اویور خواهد بود. اگر ا و ای رو داشته باشیم، پسوندمون ایور خواهد بود. اگر او و او رو داشته باشیم، پسوندمون اویور خواهد بود. اگر ا و ای رو داشته باشیم، پسوندمون یور خواهد بود و به اضافه شناسه. مثال میزنم از فعل بیلمک به معنای دانستن. بیلیوروم، بیلیورسون، بیلیور، بیلیوروز، بیلیورسونوز، بیلیورلار. میدانم، میدانی، میداند، میدانیم، میدانید، میدانند. فعل بعدی آل، صدای آ رو داریم اینجا. آلیورم، آلیورسون، آلیور، آلیوروز، آلیورسونوز، آلیورلار.
از فعل خریدن میشه میخرم، میخرید، میخرد، میخریم، میخرید، میخرند. بعد به معنی گرفتن هم هستش. آلماک به معنی گرفتن هم هستش. گرفتن، برداشتن و بردن. فعل گولمک رو داریم. خندیدن. گولیورم، گولیورسون، گولیور، گولیوروز، گولیورسونوز، گولیورلار. میخندم، میخندی، میخندد، میخندیم، میخندید، میخندند. فعل بعدی اتورماک، نشستن. اتوریورم، اتوریورسون، اتوریور، اتوریوروز، اتوریورسونوز، اتوریورلار. میشینم، مینشینی، مینشیند، مینشیند، مینشینیم، مینشینید، مینشینند. خب اینا رو ترجیح دارم که ننویسم، نوشتنش خیلی طول میکشید. فعل هایی که به دو صدای آ و ا ختم میشن تعداد اندکی هستن. دوستان اگه تا اینجای ویدیو اومدید لایک کنید که یادتون نره حالا که استفاده میکنید، بذارید منم از لایک شما استفاده بکنم، خیلی ممنون. اگر سابسکرایب هم نکردید تا الان سابسکرایب کنید، چون موقعی که ویدیو میذارم یه جوری باشه که خبردار بشید، چون مرتب ویدیو نمیذارم، به هر حال کار و زندگی و شغل و این حرفا، مشغولیت، تنها مشغولیت منم ویدیو درست کردن نیست، به خاطر همون منظم نمیتونم ویدیو بذارم. واسه اینکه خبردار بشید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که واسه تون نوتیفیکیشن بیاد. خب مثال میزنم. دینله، از فعل دینلمک به معنای گوش کردن. چیکار میکنیم؟ این ای آخر رو حذف میکنیم و اینجوری صرف میکنیم. دینلیورم، دینلیورسون، دینلیور، دینلیوروز، دینلیورسونوز، دینلیورلار. چرا پسوند ایور میاد؟ چون که اون وقت تو هجایی که متصل میشه به پسوندمون چی داریم؟ پسونده بخشی صدای ای داریم، بخاطر همون پسونده ایور میاد. مهم اینه که اینجا این موقع نوشتن حواستون باشه که ای رو حذف میکنیم. فعل آرماک، تماس گرفتن و یا جستجو کردن. آ رو حذف میکنیم. از پشت حذف شده. آریورم، آریورسون، آریور، آریوروز، آریورسونوز، آریورلار. یعنی زنگ میزنم، زنگ میزنی، زنگ میزند، زنگ میزنیم، زنگ میزنید، زنگ میزنند و یا جستجو میکنم، جستجو میکنی، خلاصه تا آخر دیگه بلدید. بعضی وقتا یه چیزایی رو زیاد توضیح دادن احساس میکنم توهین میشه به مخاطب، به خاطر همون توضیح نمیدم، چون خودتون میدونید، میدونم که میدونید. بخش چهارم فعلایی هستن که به حرف ت ختم میشه. اونام سه تا بیشتر نیستن. مثال میزنم. فعل اتمک، انجام دادن، صرف میکنیم. اونایی که به ت ختم میشن چی میشد؟ وقتی پسوند میاد، پسوندی که با حرف صدادار شروع میشه میاد، حرف ت تبدیل به د میشه. ادیورم، ادیورسون، ادیور، ادیوروز، ادیورسونوز، ادیورلار. خب معمولا فعل اتمک با یک کلمه در کنارش میاد. مثال میزنم. یاردم اتمک، کمک کردن. یاردم ادیورم، یاردم ادیورسون، یاردم ادیور، یاردم ادیوروز، یاردم ادیورسونوز، یاردم ادیورلار. به این شکل. فعل گیتمک رو داریم. اینجا هم باز ت تبدیل به د میشه. میشه گیدیورم، گیدیورسون، گیدیور، گیدیوروز، گیدیورسونوز، گیدیورلار. میروم، میروی، میرود، میرویم، میروید، میروند. فعل تات، مزه کردن، چشیدن. دوباره ت به د تبدیل میشه و میشه تادیورم، تادیورسون، تادیور، تادیوروز، تادیورسونوز، تادیورلار. میچشم، میچشی، میچشد،
میچشیم، میچشند، میچشید، میچشند. اوکی. همونطور که میبینی اینجا پسوند ایور رو داریم چون صدای آ رو داریم در هجای نزدیک به پسوند، ولی اینجا چون صدای ای و ای رو داریم پسوندمون ایور هستش. موقع گفتن شاید زیاد به وسط محسوس نباشه، ولی موقع نوشتن دقت بکنید. خب گروه دوم دو تا فعلن که اونم به حرف ای ختم میشن. چیکار میکنیم؟ فعل یه مال خوردن هستش. اونجا هم ای رو اگه برداریم یه دونه حرف یه میمونه. بعد پسوند رو بهش متصل میکنیم. میشه یورم، یورسون، یور، یوروز، یورسونوز، یورلار. میخورم، میخوری، میخورد، میخوریم، میخورید، میخورند. حرف بخشی کلمه فعل دمک به معنای گفتن، اینجا هم حرف ای آخرش رو حذف میکنیم، یه دونه د میمونه. میگیم چی؟ میگیم دیورم، دیورسون، دیور، دیوروز، دیورسونوز، دیورلار. میگویم، میگویی، میگوید، میگوییم، میگویی، میگویید، میگویند. ویگولند. اوکی. خب دوستان، اینجا فقط حالت مثبت رو واسهتون توضیح دادم. درسمون تموم شد. حالت منفی و حالت سوالی شد توی ویدیو دیگه واسهتون درس میدم که این ویدیو هم زیاد طولانی نشه. هر سوالی داشتید هم راجع به زندگی در ترکیه و هم راجع به خرید خونه و هم راجع به گرامر و چیزای دیگه بپرسید. لایک یادتون نره. اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. کامنت بذارید. از کامنت های خیلی خوبتون متشکرم. یه چیز دیگه، اگر سوالی دارید که توش قراره کلمات ترکی به کار ببرید، لطف بکنید کل کامنتتون رو با حروف لاتین بنویسید. چون وقتی نصفش رو با حروف فارسی می نویسید، نصفش رو با حروف لاتین، اتوماتیک جمله به هم می خوره. من متوجه نمیشم اصلا چی نوشتید. خودتونم یه بار دیگه کامنتتون رو بخونید، میبینید که اصلا قابل خوندن نیست. بنابراین اگر کلمه ترکی به کار میبرید در سوالی که میخواید توی کامنت ها بپرسید، لطف کنید کل حرفاتون رو با حروف لاتین بنویسید. خیلی ممنون، متشکرم، موفق باشید.